سلام و درود بر شما. حسین رحیمی هستم، معامله‌گر بازارهای مالی. با شما هستیم با ادامه دوره جامعه بازار کریپتوکارنسی. یکی از مهمترین قسمت‌های دورتون همین قسمته و شما حتما باید این قسمت رو کامل و مسلط یاد بگیرید و ازش بگذرید و تا زمانی که این قسمت رو متوجه نشدید این خیانت رو در حق خودتون نکنید و سراغ قسمت‌های بعدی نرید اگر میخواید توی بازار مالی به صورت حرفه‌ای کار بکنید. حقیقت هم اینه که توی بازار مالی راه‌های درآمدی زیادی وجود داره که خب یکی از این راه‌های کسب درآمد معامله گریه. اگر میخواید معامله‌گر خوبی باشید باید مدیریت سرمایه رو بلد باشید، ولی اگر میخواید کسب سودتون و کسب درآمدتون از مسیرهای دیگه‌ای باشه میتونید حالا مدیریت سرمایه رو یاد نگیرید. اگر به دنبال کسب درآمد از کد رفرال یا آی بی هستید یا مثل من تحلیلگر هستید توی بازه زمانی و از تحلیل‌های خودتون کسب درآمد میکنید، باز اشکال نداره مدیریت سرمایه رو بلد نباشید. یا اگر مدرس هستید و میخواید تدریس بکنید که باز هم من قبول ندارم، باز باید مدیریت سرمایه بلد باشید. ولی تنها بخشی که مدیریت سرمایه براش حیاتی بخش معامله گری هستش و اگر معامله گری مدیریت سرمایه نداشته باشه اصلا معامله گر نیست و اسمش رو میشه قمارباز گذاشت. رکن اصلی این که شما تازه میتونید بگید که دارم یاد میگیرم که معامله گر باشم اینه که مدیریت سرمایه رو حداقل بلد باشید. چرا انقدر دارم اصرار میکنم و چرا انقدر این ویدیو رو بهش وزن دادم و میگم مهمه؟ دلیلش اینه که اگر شما بخواید به صورت حرفه‌ای کار بکنید و کسب درآمد داشته باشید، هج فاندها و بانک ها و صندوق های سرمایه گذاری خیلی بزرگی در دنیا وجود دارن که به شما به عنوان سرمایه گذار و به شما به عنوان یک تریدر سرمایه میدن و کاری به درصد سودی که میگیرید ندارن، کاری به هیچ چیزی ندارن. تنها المانی که خیلی روش حساس هستن بحث مدیریت سرمایه شماست. حقیقت امر اینه که من هم همینطورم، یعنی به محض اینکه یک نفر از آشنایان یا دانشجوهای خودم بگن که من معامله‌گر خوبی شدم، وقتی که نگاه میکنم به استیتمنتش و کارنامه معاملاتش اولین المانی که چک میکنم بحث مدیریت سرمایه‌شه و اگر مدیریت سرمایه‌اش اوکی باشه میشه گفتش که در مسیر موفقیت قرار گرفته. فکر میکنم هفته پیش بود که یکی از دانشگاه‌های خانم من پیغام داد و گفت اکانتم رو از دست دادم، اکانتی که از فاند گرفته بود و دلیلش هم این بود که یک اشتباه کوچیک محاسباتی و یک خطایی رو ایشون انجام داده بودن. حقیقت این هستش که فاندهای بزرگ به هیچ عنوان بخشش در کار نیست و نمی بخشن و اولین اشتباه شما آخرین اشتباه شماست. اصلا هم مهم نیست چند سال تجربه دارید و چقدر براشون سودسازی کردید، به محض اینکه میزان ضررتون از یه حدی بیشتر بشه باهاتون خداحافظی میکنن و شما باید از پله اول و اولین خونه شروع بکنید به جلو رفتن. پس مدیریت سرمایه خیلی خیلی مهمه. خدا رو شکر حالا تو این چند سالی که افتخار این رو داشتم که کلاس برگزار بکنم، دانشجوهای خیلی خوبی و تعدادشون هم خوب بوده و زیاد بوده و تونستن از بانک ها و شرکت های سرمایه گذاری کسب سرمایه بکنن و ازشون کسب سود بکنن. پس این قسمت رو خیلی حواستون باشه. اگر دقت بکنید من هم دارم آرومتر پیش میرم، همین که یه مقدار دارم شمرده تر سعی میکنم صحبت بکنم. حالا اینکه در مورد با فاند هایی که این سرمایه رو در اختیارتون میده من خیلی بیشتر صحبت میکنم. البته در آینده مفصل در مورد با تک تک فاند ها چجوری باشون میشه کار کرد، کدومشون بهتره و هزار رکن دیگه صحبت میکنم. ولی نگاه بکنید، حالا این یکی از اکانت هایی که من توی یکی از این فاند ها
دارم حالا یک پلنی رو تست میکنم که خب از تاریخ 12 آپریل شروع کردم این اکانت رو و خب تا به امروز رفته. یه سری روزا ترید نکردم، ببینید مثلا اینجا 4 روز ترید اتفاق نیفتاده، اینجا دوباره 3 روز ترید اتفاق نیفتاده، اینجا دوباره 4 روز ترید اتفاق نیفتاده، اینجا ترید نکردم. حالا اون روزایی که ترید کردم رو اگر بذارید کنار هم میبینید که من هیچ وقت اکانت رو وارد ضرر جدی نکردم و مطمئن باشید اولین ضرر جدی باعث میشه که اکانت از دست من خارج بشه و دیگه این اکانت رو به من نخواهند داد. و فاند های خیلی زیادی هستن که حالا FTMO هست و شما میتونید ببینید که چقدر سرمایه گذاری خوبی هستن که سرمایه های سنگین دستشونه که حالا 200,000 دلار و تا 1,000,000 دلار سرمایه این فاند بزرگ میده به تریدرها، تا حالا همین فاندی که گفتم بهتون و خیلی از فاندهای ایرانی هم هستن که با ایرانی‌ها کار میکنن. اگر آزمونشون رو و فیلترهاشون رو ببینید میبینید که 1 2 3 4 5 تا از شما فیلتر میخواد. یکی این که میگه بیا برای من 5% سود بگیر که خب اینو اگر بذاریم کنار و گفته مینیمم 3 روز ترید بکن، اینم بذاریم کنار، میگه ماکسیموم دیلی لاستد یعنی بیشترین ضرری که تو یک روز انجام میدی حق نداری بیشتر از 5% باشه. 5% فاجعه است و برای کل سرمایه 10%. این رو براتون آوردم تا متوجه بشید که در لول حرفه‌ای قراره که چه اتفاقی بیفته و چرا من انقدر دارم تأکید میکنم بحث مدیریت سرمایه رو یاد بگیرید. شما اگر بلد نباشید معذرت میخوام، اصلا اینجور جاها نمیتونید پاتون رو بذارید و میتونید اسم خودتون رو یه چیز دیگه ای بذارید، حالا تریدر میتونه اسمتون نباشه. ولی در حالت کلی میبینید که توی دنیا برای تریدرهای حرفه‌ای این استاندارد وجود داره و من متوجه کسایی که حالا میان در یک روز مثلا میگن ما 20% سرمایه رو از دست دادیم یا لیکوید شدیم، اینها رو من نمیفهمم، به خاطر اینکه ماکسیموم ضرر شما 10%. اگر شما بتونید 10% اکانتتون رو از دست بدید یعنی توانایی ترید ندارید، بدون تعارف هیچ تبصره‌ای هم نداره. حالم بد بود، اینترنت قطع شد، نمیدونم اینجا رو من میدونستم عمل نکردم، یا هر بهونه دیگه‌ای که میخواید بیارید یا اتفاق بیفته جزء منطق حساب نمیشه و شما تریدر ناتوانی هستید. پس تعارف رو بذاریم کنار. شما ماکسیموم ضرری که برای یک حساب میدید 10%. 10% شد 11%، همه چی میره کنار. خب برای اینکه بتونیم مدیریت بکنیم که چه جوری یک حساب رو نبریم توی ضررهای خیلی زیاد، باید با یک مبحثی آشنا بشید به نام مدیریت سرمایه و پوزیشن سایز. توی بازار کریپتوکارنسی برای اینکه مطلب رو متوجه بشید من باید اول در مورد با لورج صحبت بکنم که میزان اعتباری هستش که شما از صرافی خودتون طلب میکنید. برای اینکه این قضیه رو متوجه بشید من یک بار دیگه بعد این اکسلی که قبلا هم بهتون نشون دادم و بیارم که در ستون اول داره بهتون میزان حجم پولی رو نشون میده که شما میخواید وارد معامله بکنید. فرض بکنید من میخوام توی یکی از معاملات خودم 200 دلار پول بذارم و اگر بیام لورج 2 استفاده بکنم، میزان اعتباری که صرافی به من میده 400 دلاره، دقیقاً 2 برابر، یعنی ستون سرمایه ضرب در لورجتون میشه و به شما اعتبار رو میده. خب من اگر لورج 5 استفاده بکنم اعتباری که میگیرم 1000 دلاره، چقدر قشنگ. من اگر لورج 10 استفاده بکنم میزان اعتباری که بهم میده 2000 دلاره. ولی آیا این محاسبات و این تعریف و انتخاب لورج دل بخواهیه؟ به هیچ عنوان. ما نمیتونیم و حق نداریم هر لورجی که دوست داشتیم رو انتخاب بکنیم. ولی برای اینکه با توجه بشین لورج چی کار میکنه، من اگر لورج 10 بگیرم اعتباری که صرافی به من میده 2000 دلاره
و در ستون بعدی میزان تغییرات حرکت روی چارت رو داریم. اگر شما پوزیشنی که گرفتید که میتونه روی هر ارزی باشه، بیت کوین، اتریوم، هر چیزی، چارت بیاد و 2% تغییر بکنه. یعنی چی 2% تغییر بکنه؟ یعنی قیمتی که حالا اون ارزی که شما دارید 2% نوسان بکنه، حالا 2% در جهت پوزیشن شما یا در خلاف جهت پوزیشن شما. یعنی اگر پوزیشن شما لانگ بود، اگر 2% سعودی بود، شما میرید توی سود. ولی اگر معامله شما شورت بود، 2% سعودی رفت، شما میرید توی ضرر. میزان سود و ضررتون چند دلار میشه تو ستون آخر داره بهتون نشون میده. میزان سود و ضرر شما بعد از 2% تغییر و لورج 10 میشه $40. خب این وقتی که برید توی سود میتونه قشنگ باشه، ولی وقتی که 2% هم برید توی ضرر و بازار 2% خلاف جهت دیدگاه شما حرکت بکنه، میشه $40 ضرر. این ضرر اگر که برابر باشه به سرمایه اولیه شما، این معامله کال میشه و به اصطلاح میگن لیکوید شدید شما توی این پوزیشن. با لورج 10 چقدر بازار خلاف دیدگاه شما بره شما کال میشید؟ 10%. ببینید میزان سود ضرر شما میشه $200 و همین کافیه، همین حرکت 10% کافیه که حساب شما کال بشه و کلن با بازار مالی خداحافظی بکنید. من براتون روی چارت یک مثالی هم میزنم، امیدوارم که براتون شفافتر بشه. شما فکر بکنید به هر دلیلی در این نقطه معامله سل میگیرید. حالا در دنبال دلیل و منطق نباشید، شاید اینجا خیلی براتون روشن باشه که باید معامله بای بگیرید، ولی خب میگن بیرون گود وایسادن آسونه و به محض اینکه شما بخواید شروع بکنید به ترید کردن متوجه میشید که انقدرها هم ساده و آسون نیست. ببینید نکته که وجود داره، من اگر اینجا حالا بذار دقیق فیکسش بکنم، مثلا چند درصد؟ 4%. نگاه بکنید، من اگر مثلا یک همچین ضرری رو ببینم و بذارید اکسل هم بیارم، ببینید اگر فرض بکنید 4 تا من چقدر نیاز دارم، ببینید 5 تاش بکنم خیلی قشنگ تر میشه. بذارید ببینم 5 تا رفته، بله این 5%. حالا یه ذره بیشتر، من کافیه اینجا فرمولا رو همه رو به هم ریختم. خب 5% لورج 20. من اگر بیام اینجا لورج 20 استفاده کنم و معامله سل شورت باشه، بروکر یا صرافی، بهتر بگم صرافی ها بچه، من اگر میگم بروکر اشتباه میکنم، باید بگم صرافی، چون توی بازار کریپتو هستیم. صرافی بهتون $4000 سرمایه میده و اگر میزان تغییرات قیمت 5% باشه که الان شده 5%، میزان ضرر من میشه چقدر؟ میشه $200. نگاه بکنید این عدد شد این عدد من و دیگه صرافی بیشتر از $200 یعنی پول اولیه من اجازه ضرر دادن نمیکنه و اصطلاحاً پوزیشن من اینجا کال میشه و صفر میشم. این اتفاق چقدر طول کشیده بیفته؟ شاید حالا توی اینجا بذارید بگم چقدر طول میکشه، حالا توی اینجا یه چیزی حدود 3 روز طول کشیده، ولی این اتفاق میتونه توی چند دقیقه هم اتفاق بیفته. پس حواستون باشه. یا بذارید مثال دیگه بزنم براتون که فکر نکنید حالا 3 روز ما که لورج 20 نمیگیریم یا مثلا هر چیز دیگه ای. ببینید مثلا اینجایی که بازار ریخته، یه سری از عزیزان حالا به اشتباه یا به درست گفتن، اینجا مثلا دارم میگم حمایته،
یه کندل هم دیدن، حالا این کندل قشنگی نیست ولی یه کندل هم دیدن، گفتن خب ما وارد معامله بای بشیم، یه لوریج بالا هم بگیریم که به امید خدا سودو بگیریم. و همون لحظه چه اتفاق میفته؟ بازار میاد یه ریزش اساسی میکنه و اگر شما لوریج درست حسابی نداشته باشید و مدیریت سرمایه رو رعایت نکرده باشید، حساب رو از دست میدید یا سرمایه‌تون رو از دست میدید. تا دلتون بخواد میبینید که بازار ریزش ها و سودهای شدید داشته و اگر از مدیریت سرمایه استفاده نکنید واقعا حسابتون اینجا نابود میشه. خب اومدیم مثال زدیم که چه اتفاق میفته. برای اینکه هیچ موقع این ضرری که اینجا اتفاق افتاده بیشتر از اون چیزی که ما تعیین میکنیم نشه، ما چند تا متغیر داریم. 2 تا متغیر مهم داریم. یه دونه لوریج که لوریج رو حساب میکنید و استفاده میکنید. یه دونه از متغیرامون میزان سرمایه که ما داخل پوزیشن میاریم. پس توی بازار کریپتوکارنسی برای مهار و برای اینکه پوزیشن سایز و میزان ضرر شما تعیین شده و کنترل شده باشه، شما 2 تا متغیر دارید: متغیر سرمایه، متغیر لوریج. الان بهتون میگم که چه جوری و کی از متغیر سرمایه استفاده بکنید و چه جوری و کی از متغیر لوریج استفاده بکنید. ببینید من اینجا براتون یک مطلبی رو آوردم که خوندنش خالی از لطف نیست. پوزیشن سایز به معنی حجم سهام یا اندازه پوزیشنی است که در هر ترید قصد باز کردن آن را دارید. ببینید توی هر ترید شما میتونید پوزیشن سایز و المان های اون پوزیشن رو مدیریت بکنید. بهتون یه ذره میرم جلوتر، سعی میکنم 2-3 تا مثال بزنم. ما به کمک اهرم که همون لوریج هست و پوزیشن سایز که بهتون گفتم میزان سرمایه، 2 تا المانی که داریم، میتوانیم بین حد اکثر ریسک در هر ترید و فاصله استاپ لاس تا نقطه ورود تعادل برقرار بکنیم. یعنی شما میتونید خیلی راحت مدیریت بکنید که من امروز چقدر میتونم ضرر بکنم ماکسیموم و من میتونم توی این معامله چقدر پول وارد بکنم. در هر ترید هر چه فاصله نقطه ورود با استاپ لاس بیشتر باشد، ریسک ما بالاتر میره و هر چقدر فاصله کمتر باشد ریسک ما پایین تر میاد. اما ما با کمک پوزیشن سایز فارغ از فاصله نقطه ورود و استاپ لاس میزان ریسک را در هر ترید به میزان دلخواه خود تغییر میدیم. این یعنی چی؟ ببینید اصلا مهم نیستش که، بذارید من دوباره برم توی تریدینگ ویو. ببینید اصلا مهم نیستش که استاپ لاس شما چقدره. یعنی یه جا میبینید که استاپ لاس شما، اجازه بدید من تلگرامم رو ببندم که نوتیفایش نویز نندازه. خب داشتم میگفتم که اصلا مهم نیستش که حد ضرر ما چقدره. یعنی شما وقتی که میاید تعیین میکنید، میخواید مثلا دارم میگم چجوری بهتون بگم، یه پوزیشن بای میخواید اینجا باز بکنید که مثلا اینجا حمایت دیلی استاپ لاستون مثلا 8% باشه، تارگتتون مثلا 16 یا 17% باشه و یک پوزیشن دیگه هم اگر ما بگیریم، مثلا اینجا اینترنت قطع شد، یه مبحث مهمه و باید نویزا گرفته بشه. خب داشتم خدمتتون میگفتم که اصلا مهم نیستش که ما توی این معامله‌ای که اینجا گرفتیم که معامله بای بوده، میزان استاپ لاس ما این پایین رو بخونید 8 و حالا 8% باشه و اصلا مهم نیستش که اینجا استاپ لاس ما 2%. این 2 تا معامله از نظر گرفتن سود برای ما یکیه، یعنی جفتش برای ما یه مقدار سود ساخته و هیچ تفاوتی نمیکنه. اینجا ما 8% استاپ لاس داشتیم، ریسکمون به طور مثال 1% بوده، 1% توی این معامله ریسک کردیم و 2 برابر میزان
استاپلاسمون سود کردیم و 2% سود کردیم که این عدد وسط داره بهتون میگه. اینجا هم 2% سود کردیم، یعنی 1% ریسک کردیم، 2% سود گرفتیم. تارگت شده 1% سود که 2% گرفتیم، اگر استاپلاس بخوره 1%. پس چی؟ مهم نیست که استاپلاس ما، حد ضرر ما چقدر باشه. حتی اگر اسکلپ بخواید بکنید، خدایی نکرده در تایم فریم پایین و بخواید معامله انجام بدید و تریدی بکنید که استاپلاستون باز مثلا همین ته بازار رو بذارید، من مثال بزنم براتون، استاپلاستون باشه 0.2%، یعنی دیگه از این پایین تر نداریم. ببینید ما اینجا یک سطح خیلی خوب داریم. خب مقاومت ما هم اینجاست. من اونقدر تنظیم نمی کنم. ببینید اینجا یک گره معاملاتی داریم، این گره معاملاتی خوشگل ما. حالا من باید این بزرگتر بکشم. اینجا هم سطح داخلی گره معاملاتی ما. ببینید سطح داخلیش دقیقا همینه. حالا من دیگه میگم مطب خشخاش نمیذارم، ولی اگر بخواید اصلا اینم تریدش بکنید و استاپلاس و مقدار حد ضرر شما زیر گره معاملاتی باشه که میشه 0.1%، یعنی 1% هم نیست، 0.1%، و بازم یه همچین معامله‌ای بکنید هیچ فرقی نمیکنه. ریسک شما همون 1% و اگر این استاپلاس بخوره 1% شما ضرر باید بکنید. پس اینم از این، یعنی توی پاورپوینت و توی عرضم به حضورتون که مطلبی که اینجا آوردم، منظور از این مطلب و این خطی که در موردش صحبت کردیم یه دونه رفتیم جلو این بود. و یک بار دیگه من این متن رو میخونم، اگر متوجه نشدید هیچ اشکالی نداره، دوباره این ویدیو رو ببینید، یه بار ببینید بعد دوباره از اول ببینید. در هر ترید هرچه فاصله نقطه ورود ما با استاپلاس بیشتر باشد ریسک ما بالاتر میرود. خب این منطقیه، ولی ما اینجوری کار نمی کنیم. هرچقدر فاصله کمتر باشد ریسک ما پایین تر است. اما ما با کمک دوتا المانی که بهتون گفتم میزان ریسک رو در هر ترید به میزان دلخواهی که خودمون بخوایم تغییر میدیم. به عبارتی دیگر ما در هر ترید در صورت شکست یا حد ضرر نهایتاً درصد ثابتی از دست خواهیم داد. استاپلاس مساوی است با میزان ریسک. ببین پس چی شد؟ اگر اومدید و خواستید استیتمنت و کارنامه معاملاتی یک تریدر رو بررسی بکنید، مهم نیست مقدار و میزان استاپلاسش چقدر باشه، مقدار ضررش باید ثابت باشه. همه ضررش باید 5، مثلا اگر ریسکش $100، همه ضررش باید ماکسیموم $100 باشه. اینجایی که بهتون میگم فاند میاد میگیره کاری نداره، میگه اگر یکی از ضررهای تو بیشتر از مثلا این عدد بود باهات خداحافظی میکنم، من دیگه باهات کار نمیکنم، چون تو آدم قابل اعتمادی نیستی و داری ریسک بیشتر از اون حدی که من به تعیین کردم میکنی. و وقتی که کسی پاش رو فراتر بذاری مطمئن باشید کسی که مثلا دارم میگم 11% ریسک بکنه 90% هم ریسک میکنه، شک نکنید. پس این از این. برای اینکه حالا این همه قصه تعریف کردیم، حالا چجوری شما بتونید این کار انجام بدید؟ دو تا المان داریم. زمانی که مقدار درصد استاپلاس ما، بچه اینجا رو باز دقت بکنید، مقدار درصد استاپلاس ما از میزان ریسک ما بزرگتر باشه. من اینجا یک علامت بزرگتر کوچکتر براتون گذاشتم، یه مقدار حالا قشنگ نیست ولی خب زمانی که عدد استاپلاس شما بزرگتر باشه. ببینید به طور مثال ما اینجا گفتیم چقدر، بذار من مدادم رو بردارم، ما گفتیم میزان ریسک مورد نظر ما 2%. من میخوام توی این معامله 2% بکنم، یعنی سمت چپ هم چی میشه؟ میشه 2%. درس خطم هم ببخشید، این شد 2%. خب خودم تعیین کردم دیگه، هر چی که خودم بخوام،
یعنی میخوام توی هر معامله 1%، توی یه معامله میخوام 0.5%، توی یه معامله 25%. اینو جلوتر بهتون میگم. توی دوره سیستم سازی یاد میگیرید که میزان ریسکتون چقدر باشه، یعنی اون جلوتر یاد میگیرید. حالا الان کاری نداشته باشید که اینو از کجا به دست میاریم، این خودش فرمول داره که میزان ریسکتون باید چقدر باشه. اینو بذارید کنار، بعدن یاد میگیرید ایشالله توی دوره حضوری که مبحث مهمی هم هست. ولی خب استاپ لاستون رو از کجا به دست میارید؟ استاپ لاستون رو روی چارت بر اساس تحلیل رفتید تحلیل کردید، گفتید مثلا اینجا یک حمایتیه، من استاپ لاس هم میذارم زیر حمایت، یا اینجا مثلا ایچیموکو من هست، من میذارم زیر فلت، یا اینجا مثلا سوپر ترند من هست، من میذارم اینجا زیر این، یا اینجا اوردر بلاک من هست، من میذارم. بر هر سبکی که دارید خب استاپ لاس رو تحلیل شما تعیین میکنه. میاد میبینید که استاپ لاس شما شده 3%، 3.16%. خب این بزرگتره دیگه، 3.16 بزرگتر از 2%. حالا باید چی کار بکنید؟ حالا باید بیاد بگید که پوزیشن سایز من میشه این مقدار دلاری که دارید ضرب در مقدار ریسکتون تقسیم بر این عددی که اینجا هست، میشه مقدار دلاری که شما باید وارد معامله بکنید. و توی این حالتی که استاپ لاس شما بزرگتر هست، میزان سرمایه‌ای که وارد معامله میکنید کمتر از، ببینید این اکانتتونه، این $1000 اگر استاپ لاستون بزرگتر از ریسکتون باشه، مقدار پولی که وارد معامله میکنید کمتر، یعنی $632 کمتر از $1000. همیشه باید اینجوری باشه. من یه بار متن رو براتون میخونم، بذارید این رو پاک بکنیم. خب یه خبر خوبم بهتون بگم که یه ذره بریم جلوتر بهتون میگم هیچ کدوم از اینا رو هم نیاز ندارید، اصلا ناراحت نباشید. در چارت فرض کنید که ما قصد داریم در صورت بسته شدن کندل بالای مثلا عدد 5335 اقدام به باز کردن پوزیشن مورد نظرمان نماییم، که حالا پوزیشن بایه. موجودی حساب ما $1000، یعنی بالانس حساب ما $1000. میزان ریسکی که مورد نظر ما هست 2%. بچه این مقدار سرمایه ما محاسبه میشه توی دوره پیشرفته، بهتون میگم چجوریه. یعنی بازم حق ندارید مثلا هر چقدر پول داشتید بیارید، اینم باید حساب بشه، فرمول داره، بعدم بهتون میگم. این ریسک هم فرمول داره، بعدم بهتون میگم. ولی در حد این بدونید که تریدرهای حرفه‌ای توی هر یک معامله 1% ریسک میکنن. تریدرهای حرفه‌ای، من که خب حرفه‌ای نیستم، و اگر داشبورد منو که بهتون نشون دادم توی فاندد نکس نگاه میکردید، توی هر معامله 0.2% ریسک کردم. و این تفکر اشتباهه که تریدر هر چقدر حرفه‌ای تر باشه ریسکش بیشتره. نه، تریدر میتونه هر چقدر حرفه‌ای تر باشه اتفاقا کمتر ریسک بکنه. در نتیجه در صورت شکست شدن، در صورت شکست در ترید که منظور همون استاپ لاس دیگه، $20 من باید از دست بدم. اما در پوزیشن مشخص شده فاصله نقطه ورود تا استاپ لاس بیشتر از 2% و فاصله انقدره. در نتیجه باید به واسطه تنظیم پوزیشن سایز حجم کمتری وارد بشه تا نسبت به اون حجمی که انتخاب میشه شما در صورتی که این عدد ضرر بشه میزان ریسکتون بشه همون $20. یعنی اگر این مقدار درصد رو ضرب در این بکنیم میشه همون $20 خودمون. خیلی دارم دیگه یه هواش احساس میکنم درس میدم، ولی خب میترسم، حقیقتا میترسم که یه جای شما متوجه نشید. بذارید ضرب کنیم ببینیم چی میشه. $632 ضرب داره، اگر من بیام 3.16% ضرر بکنم، ببینید شد 19.907، همون $20 خودمونه. حالا این خورده هاش رو از این ور نزدیم و از اون ورم خب شما کامیشن و اینا هم حساب بکنید، همون $20 خودمون میشه. پس ببینید من یک حجمی انتخاب کردم که میزان ضرر من همون $20 بتونه اتفاق بیفته و بیشتر نشه.
خب حالت بعدی چجوری اتفاق میفته؟ زمانی که میزان ریسک شما کوچیکتر از میزان استاپ لاس شما باشه. یعنی اگر شما مثال قبل ریسکتون باشه 2% ولی استاپ لاس شما 1% باشه، حالا میتونید از لوریج استفاده بکنید و حجم معاملتون رو ببرید بالا. چجوری این عدد رو به دست میارید؟ فرمولش رو براتون نوشتم و ما اینجا میتونیم از لوریج استفاده بکنیم و به جای اینکه $1000 وارد بکنیم توی این معامله، $1800 وارد بکنیم. ولی یه نکته اینجا وجود داره. خب من اگر بخوام $1800 اعتبار وارد این معامله بکنم، باید لورج 2 استفاده بکنم. لورج 2 هم استفاده بکنم میشه $2000. معمولا من خودم این کار رو نمی کنم، به سمت پایین گرد میکنم. لورج 1.5 که نداریم. خب شما باید یا لورج 1 بزنید یا لورج 2 بزنید. اگر لورج 2 بزنید و استاپ لاستون بخوره، بیشتر از $20 میشه، حدودا شاید مثلا بشه $30. خب و اگر که همین $1000 رو بزنید استاپ لاستون بخوره، مثلا میشه $10 $12. من ترجیح میدم ریسک کمتری بکنم تا ریسک بیشتری بکنم. یعنی حواستون هم باشه اگر بین دو تا عدد گیر کردید که لورج 4 انتخاب بکنید یا 5، یا مثلا لورج چه میدونم 3 انتخاب بکنید یا 4، اون کوچیکه رو که ریسک کمتری داره انتخاب بکنید. این هم از این و این مطلب رو هم گفتیم خدمتتون و بریم سراغ فایل اکسل. خب تمام مطالبی که گفته شد برای اینه که شما مطلب رو بفهمید و خب حتما هم باید مطلب رو متوجه بشید و بفهمید، ولی در نهایت میتونید از یک فایل اکسل استفاده بکنید که خب میتونید هم من بهتون بدم این فایل اکسل رو. هم فکر میکنم که ماشین حساب هایی وجود داره توی هم صرافیه ها هم توی سایت های مختلف که شما میتونید پوزیشن سایز خودتون رو انتخاب بکنید. این المان توی سایت تریدینگ ویو هم هستش که اجازه بدید این هم بهتون آموزش بدم تا یادم نرفته. ببینید همین ابزار پوزیشن سایز، لانگ پوزیشن و شورت پوزیشن، اگر شما بخواید پوزیشن لانگ بگیرید بالایی رو استفاده میکنید و سل پایینی، خیلی مشخص و معلوم هستش. ببینید میاد یک دبل کلیک میکنید و میرید توی اینپوت هاش. اینجا چی نوشته بهتون؟ گفته که اکانت سایزتون چقدره، میزان حجم و مبلغی که تو اکانتتون هست. لات سایز رو همون 1 میذارید. مقدار ریسکی که انتخاب میکنید چقدره. اگر شما بخواید توی هر معامله 1% ریسک بکنید، اینجا رو میزنید 1%. البته اینجا میتونید به مقدار دلاریش رو هم مثلا تعریف بکنید که همون $10 میشه دیگه. $1000 1%ش میشه $10. هیچ فرقی نمیکنه. میایید نقطه ورودتون که خب بر اساس تحلیلتون هست، تک پروفیتتون و استاپ لاستون رو تعریف میکنید که خب میتونید این الماناش رو بالا پایین بکنید و بهتون میگه، بهتون پوزیشن سایز رو میده. بذارید بهتون بگم، نشون بدم. ببینید الان چی گفته. گفته که با این استاپ لاسی که شما الان دارید، اگر میخواید 1% ریسک بکنید، حالا اجازه بدید اینجا یک باگی داره، من باید استاپ لاس این رو، خب من بذارید این رو تنظیماتش رو دیفالتش کنم. خب الان درست شد. فکر میکنم یه مقدار داره اینترنت هم اذیت میکنه. الان میزان درصد استاپ لاستون 1.7 میخوام بکنمش 2. خب این 2% و مقدار کوتی که داره بهتون میگه که واردش بکنید، نگاه بکنید 0.18. یعنی داره میگه انقدر شما میتونید با یه اکانت $1000 چیکار بکنید. QTY یا مقدار حجمی که
اماونتی که میتونید وارد معامله بکنید رو داره بهتون میگه که چه میزان باشه. و یه بار دیگه من چک بکنم. اومدیم اینجا گفتیم که لات سایز 1 ریسکمون میگم چرا اشتباهه. ریسک 1%، اینتری و اینا همه اوکیه. گفتیم 1% میخوایم ریسک بکنیم، حالا اوکی میکنیم. حالا درست شد. بله حالا درست شد. مقدار حجمی که شما حق دارید وارد بکنید 0.007 هزارم بیت کوین هست. میتونید هم از این ابزار استفاده بکنید و اینجا گفته که مقدار اماونت استاپ لاستون اینجا میشه 990. هم میتونید خیلی ساده تر از این اکسل استفاده بکنید. من خودم این اکسل رو خیلی بیشتر ترجیح میدم. ببینید میاد اکسل رو چیکار میکنید. اکسل میذارید کنارتون و معاملاتتون هم میذارید کنارتون، یعنی تریدایی که میخواید بکنید رو. و اجازه بدید یک مثالی که به دلم میشینه رو بزنم. مثلا اگر شما بخواید در تایم فریم 5 دقیقه یک تریدی رو انجام بدید، اجازه بدید چارتش هم بریم روی چارتی که لایو باشه که بتونیم حالا یه مثال لایو هم بزنیم. میریم سراغ این بیت کوینمون که تحلیلم توش نباشه. خب در تایم فریم 30 دقیقه من میخوام یه تحلیل واقعی هم بکنم که اونقدری. خب ببینید ما اینجا یه گره معاملاتی داریم، مثلا هیچ کاری هم نمیخوام بکنم، یه گره معاملاتی که دیدم. خب این گره معاملاتیمه در تایم فریم پایین تر که میشه 1 دقیقه. من میخوام نقطه ورود بزنم. نقطه ورود من میشه حدوداً تاچ شده، یه دونه اینجاست اینتری من، یه دونه هم این پایین بود. ببینید من حالا زیاد دقتی به کارهای من نکنید، ولی من این دوتا نقطه ورود رو تعیین کردم که این نقطه ورودهای من باشه. حالا اگر آورد و من میخوام مثلا ترید بکنم بیت کوین رو، خب پایینیه از نظر من موقعیت خیلی بهتریه، احتمال داره این استاپ لاس بخوره. پس میام این پایینیه رو تست میکنم، استاپ لاسش رو میذارم جایی که تحلیلم میگه استاپ لاس من میشه مثلا 0.3%. تارگت هم حالا اون جایی که باید بذارم میذارم. این شد تحلیل من، تحلیلمو که بر اساس سبک معاملاتیم کردم. میام سراغ این کلکیولیتر و ماشین حساب خودم. $1000 به طور مثال سرمایه هم هستش. استاپ لاس هم رو تعریف میکنم، همونجور که میبینید 31 صدمه. میام اینجا و این رو میکنم 31 صدمه. ریسک اماونت هم و مقدار ریسکم رو میکنم 1%. بچه 2% زیاده، 1%ش هم زیاده. 1% ریسکم و میگم میخوام 1% ریسک بکنم، استاپ لاس هم انقدره و این رو میتونید 0 قرار بدید، کاری باهاتون نداره. میگه اگر بخواید این معامله رو بگیرید، خب میایم میزن این ورتر نوشته چی؟ اینو من حالا یه مقدار توی اکسل در حد همینقدر بلد بودم نوشتم، حالا شاید زیاد قشنگم نباشه. میگه زمانی که حد ضرر بیشتر از ریسک شما باشه از این ستون استفاده بکنید. زمانی که حد ضرر شما کمتر از ریسک شماست که الان توی این حالتیم دیگه، از این استفاده میکنیم. شما میتونید با کل سرمایه‌تون یه لورج 3 بزنید. 3 و 2 بچه نگاه کنید، 3 و 2. ما لورج 3 و 2 که نداریم، میایم از لورج 3 استفاده میکنیم و این معامله رو انجام میدیم و اگر ضرر بشه ما نهایتاً 1% ریسک کردیم. حالا یه گزینه لورج دلخواه هم داره، شاید شما دوست داشته باشید یه لورج 5 بزنید. خب بهتون میگه اگه میخواید لورج 5 بزنید بیاید به جای $1000 $645 وارد
پوزیشنتون بکنید. اگر دوست داشتید به هر دلیلی عشق حالا لورج بالا داشتید که خودش اشتباه هستش، لورج 10 بزنید، شما باید $322 وارد معامله بکنید با لورج 10 و بازم ریسکتون میشه یک. یعنی این فایل کمک میکنه که شما مدیریت بکنید. دو تا المان داشتید، المان استاپ لاس، المان لورج و المان پوزیشن سایز، که این دوتاش هم داره اینجا بهتون خروجی میدید. برای اینکه این دوتا خروجی رو بگیرید شما نیاز دارید که دوتا المان تعریف بکنید. المان استاپ لاس از روی چارت بر اساس تحلیلتون و ریسک اماونت بر اساس اون نیازی که دارید، که جلوتر این ریسک اماونت هم بهتون میگم، جلوتر بهتون میگم که این عدد کی باید 2 باشه، کی باید 1 باشه، کی باید نیم باشه و این هم قابل محاسبه است که الان جاش نیستش در موردش صحبت بکنم. امیدوارم که متوجه شده باشید در معاملات سل و شورت هم همین منطق هستش، هیچ فرقی نمیکنه. هر چقدر شما حرفه‌ای هم بشید این قضیه هست و هیچ موقع تغییر نمیکنه. من بهتون نشون دادم همین الان که من دارم کار میکنم حالا با یکی از اکانت های خودم. بذارید ببینم، دنبال اون مرورگری هم که داشبورد من بود. خب این مرورگر بود که ببین نگاه بکنید، معاملات نگاه بکنید. سود کردم، حالا اینجا یه مقدار سود کردم، سود کجاها ضرر کردم؟ اینجا ضرر کردم. میبینید این اولین ضرر منه. چقدر ضرر کردم؟ حالا مقدارش 100% کمتر از 1% بچه‌ها. خب دوباره سود کردم، یه ضررایی داشتم مثل اینجا. این ضررها حالا اینجا مثلا بیشترین ضرری که دادم یه دونه اینجا بوده، یه دونه هم اینجا بوده. این دوبار رو ضرر خب زیادی کردم، ولی توی این دوبار هم باز هم اجازه ندادم بره بالا. شما توی حالا المانهای دیگه خب توی مثلا PNL ویکلی، PNL ساعتی، وین ریت یه المان داره. اگر من برم توی تیلز بهتون نشون میده به نام دراودان من ندیده. من اجازه بدید من اومدم توی دیتیل، حالا اوردرهام هم داره نشون میده که دوست نداشتم ببینید، ولی خب نگاه بکنید بیشترین ضرری که کردم 466 تا ترید بوده، میانگین ریسک بریوارد 1 بوده، وین ریت 63% بوده، لاست ریشیو پروفیت فاکتور هم 1.5 بوده. اینا رو بعدا بهتون میگم چیه. دراودان بازم اینجا نزده خب، ولی خودم میدونم که نرفته دیگه، خودم دیگه میدونم که چی کار دارم میکنم دیگه. توی استیتمنت نشون میده که میزان بیشترین ضرری که دادم چقدره. نه دیگه اینجا باید نوشته باشه که لاست ریشیو، بذارید ببینم، گراس پروفیت گراس لاست، ببینید بیشترین ضرری که دادم 23 دلار بوده خب، و من توی این حساب که 6000 دلاره 1% میشه 60 دلار، 23 دلار میشه حتی کمتر از نیم، میشه حدوداً 0.3% ریسک. پس اینو رعایت بکنید، حواستون باشه. ما حالا اگر بریم مثلا تریدرهای بزرگ هم ببینیم، انداخت ما رو بیرون، میبینید که حالا ریسکاشون تو همین حدودیه که خدمتتون گفته شد. امیدوارم که از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. خیلی مبحث مهمی بود، یه مقدار تایم ویدیو هم زیاد شد، ولی که باید دلم آروم میگرفت تا خیالم راحت میشد که مبحث پوزیشن سایز رو متوجه بشید و اهمیتش رو بدونید برای اینکه بتونید در آینده تریدر خوبی باشید. حتما باید مبحث پوزیشن سایز رو چه توی بازار کریپتوکارنسی چه توی بازار فارکس بلد باشید و بفهمیدش. پرسید و پربرکت باشین. روزتون بخیر.